یک نظر قانع مشو زین سقف نور، بارها بنگر ببین هل من فطور. سقف نور یعنی آسمان. در همون سوره ملک بعد از اون آیه، آیه‌ای هستش که به اصطلاح به آسمان طوری نگاه کنید که ازش عیب بگیرید، ایراد بگیرید، نقص خلقت رو پیدا کنید. در آسمون، تو این سقف نور، تو این آسمون که داری نگاه میکنی، به تو گفته شده، یعنی اگر مسلمانی و قرآن رو قبول داری، به تو گفته شده که به این سقف نور، به این آسمون یک نظر نگاه نکن، بهش چندین نظر نگاه کن. چون که گفتت کندر این سقف نکو، بارها بنگر چو مرد عیب جو. میگه وقتی به تو میگه تو این سقف به این صافی، چون آسمون صافه دیگه، تو این آسمون به این صافی چندین بار مثل مرد عیبجو با نظر منتقدانه، با نظر اینکه نمیپذیری حرکت اول رو نگاه کن، آسمون خیلی صافه. من فقط یه اختصار، چون یه نکته جالبی رو بیان میکنه، انسان در برخورد اولیش با هستی از یک عقلی برخورداره که به این عقل میگن عقل حسی در اصطلاح فلسفی. عقل حسی درکیه که ما به وسیله احساساتمون، پنج حسمون، از جهان میگیریم. این عقل حسی وقتی که به شما به آسمون نگاه میکنید، میبینید خورشید از شرق حرکت کرد، اومد رفت در غرب نشست. عقل حسی شما به شما میگه خورشید از شرق میاد و میره در غرب میشینه، پس در نتیجه خورشید حرکت میکنه. این اولین عقل حسیه که ما داریم، چون اول چیزی رو که میبینیم اینه و به این موضوع میرسیم. میگه تو در یه همچون موضوعی که داری میبینی به این قانع مشو، خیلی بیشتر از اینا فکر کنی، در مرحله عقل حسی نمون. اینا مرحله های مختلفی در فلسفه داره که حالا از بحث ما خارجه، که به اصطلاح حس بعد عقل حسیه، بعد حس عقلیه، بعد بر میگرده به عقل عقل. اینا داستان های متفاوتی داره که حالا تو این پایین یه مقداریشو با هم صحبت میکنیم. چون که گفتت کندر این سقف نکو، بارها بنگر چو مرد عیب جو. پس زمین تیره را دانی که چند، دیدن و تمیز باید در پسند. آسمونی که به این صافی و داری فقط یه حرکت خورشید و مثلا ستاره های روشن داری میبینی، گفته بارها نگاه کن، وای به حال این که زمین تیره رو که انقدر پیچیدگی یا خاک داره و تیره است و اینا، اینو چقدر باید ببینی تا بتونی تمیزی بدی، تا بتونی قدرتی داشته باشی که تشخیص بدی این خاک چیه. داره صحبت میکنه که تو تمیز از دست رفته رو چجوری میتونی به دست بیاری. با این میتونی به دست بیاری که تو این ابیات پایین توضیحش میده. تا بپالاییم صافان راز درد، چند باید عقل ما را رنج برد. میگه اگر قرار باشه که پالایش بدیم شراب رو، شراب میدونید یک دردی روش داره، یک حالت کفی روش داره. این شرابایی که ما اینجا داریم اینا همه از این درد پاک شدن، شرابای صافن. میگه تا این شراب صاف شه، از این دردها پاک بشه، یعنی شما بتونید به درکی برسید که اون درک واقعا مال شما و شایسته شماست و شما دارای اون درکین و خودتون رو مثلا به عقل حسی فروختین، فقط تو همون قسمت اول میمونی، بعد میای مثلا تو استدلال میمونی، بعد میای تو تجربه علوم جدید میمونی. اینها رو همین اینجور باید بپالایی تا به جایی برسی که چند باید عقل ما رو رنج برد، چقدر باید رنج ببریم تا به اون عقلی برسیم که باید برسیم. در عرفان، البته در فلسفه هم هست، این فقط در عرفان نیست، عقل رو به دو قسمت تقسیم میکنن، عقل جزئی و به قول خودشون عقل جزوی و عقل کلی. عقل کلی عقلیه که ما دارای اون عقل هستیم و وابسته به اون عقل هستیم، یعنی جزئی از اون عقل هستیم. اون عقل به طور کلی، عقل از لغتی میاد به نام قل، یعنی شما دیدین وقتی گوسفند رو پاشو میبندن به یه جای دیگه، از اون ریشه گرفته شده. شما توانایی دارید که وصل به یک اساس اصلی هستی،
با اون نوع درک شما توانایی دیگه ای دارید. امروزی ها این علوم جدید یه صحبتی رو میکنن، مثلا میگن انسان فرض کن نمیدونم 5%، 7%، 10% از مغزش رو فقط میتونه استفاده کنه. اگر برسه به توانایی 100%، اصلا همه تواناییاش متفاوت خواهد شد. عقل کلی اون 100% است، چیزی که ما بهش راه داریم. من این رو از این نظر مقایسه میکنم که شاید این زبان یه مقدار به اصطلاح راحت‌تر متوجه شیم مولانا چی میگه. اگر ما به اون استفاده 100% بتونیم برسیم، یعنی وصل شدیم به اون عقل کلی، میگه چقدر باید این عقل جزویت، اینی که تو الان باهاش در تماسی و خودتو به عنوان عقل میشناسیش، راه رو از چاه تشخیص میدی، اسب رو میتونی رام کنی، میتونی ماشین بسازی، میتونی هواپیما بسازی، میتونی تو آسمان ها به تمام اینها جزو عقل جزویه. چقدر رنج بردی تا به اینجاها رسیدی؟ همین عقل جزوی. حالا ببین، اگر بخوای به عقل کلی برسی، بدون رنج نیست، رنج درش هست. این رو در نظر داشته باش. میگه که دنیای شما، هستی که شما به این فرم هستی دارید میبینیدش، پایه‌هاش اینجوری ریخته شده که من میگم امتحان‌های زمستان و خزان، تا به تابستان بهار همچو جان. زمستون و خزان که میاد، تابش آفتاب در تابستون و بهار همچو جان، بادها و ابرها و برقها، تا پدی دارد عوارض فرقها. این زمستون، تابستون، خزان، بهار، برق، باد، اینا همه داره میاد. برای چی داره میشه؟ برای اینکه این فرقها ظاهر بشن، این عوارض رو ما ببینیم، تابستون رو ببینیم، بهار رو ببینیم، و تابستون و بهار و برقها و اینها تغییراتی در طبیعت و زمین ما میدن. این تغییرات تا برون آرد زمین خاک رنگ، هرچه اندر جیب دارد لعل و سنگ. این زمستون و بهار و تابستون که داریم، این همه تغییراتی که ما می‌بینیم، رعد و برق‌ها و طوفان‌ها و و و و اینا، برای چی داره میشه؟ برای این داره میشه که توانایی‌های این خاک به ظهور برسن. اگر این عوارض نباشه، که توانایی هایی که در این خاک هست که بیرون نمیاد که. اگه قرار بود همیشه زمستون باشه، اگه قرار بود همیشه تابستون باشه، این چهار فصل مثلا نباشن، باد و برق و اینا نباشن، ما اصلا میدونستیم توی این خاک چه توانایی هایی هست؟ میوه هایی که میاد، لعل و سنگ هایی که میاد، این همه توانایی هایی که توی این خاک هست، به خاطر چی به وجود میاد؟ به خاطر این امتحان هایی که زمستون و خزان و تابستون و اینها درش به وجود میاد. هرچه دزدیده است این خاک دژم، از خزانه حق و دریای کرم. این خاک دژم، دژم این تیره، هرچی که این خاک، خاک به یک دوز تشبیه کرده، میگه در این خاک توانایی های بی نهایتی وجود داره. این عوارض داره به وجود میاد، برای چی؟ برای اینکه توانایی های این خاک بیاد بیرون. این یک توانایی داره که از دریای کرم حق، حقیقت، اصل هستی، سورس اصلی هستی، که باز میگم چون بحث حق، که اصلا حق یعنی چی، اینا اصطلاحاتی برای خودشون دارن که تا دقیقا لغت رو ندونیم نمیتونیم منظورشون رو بگیریم. حالا شما بگید همون سورس اصلی هستی، توانایی هایی رو داده به این خاک که تا این تغییرات به وجود نیاد، این خاک اون توانایی ها رو نمیتونه بیرون بریزه. این هستی اینجور ساخته شده که بر اساس این تغییرات این توانایی از خاک بیاد بیرون. شهنه تقدیر گوید راستگو، آنچه بردی شهر واد مو بمو. اون شهنه، اون به اصطلاح داروغه، میاد وای میسه با یک تازیانه رو سر طبیعت و میزنه طبیعت رو، میگه هر چی که بردی بیار بالا، مو به مو اینها توانایی هات باید عیان بشه، بیاد بالا. میبینی تشبیه شاعران است. دزد یعنی خاک، گوید هیچ هیچ، میگه اگه خاکو ولش کنی، یعنی این تغییر و تحولات، نه میگه من هیچی نیستم، من همش همینم، حرفی که خود ما میزنیم، من همش همینیم که بهم گفتن، من همش تواناییام همینه، من بیشتر از این توانایی ندارم، مثلا بیشتر از این نمیدونم، اگر بود خب کشف میکردن دیگه، اگه کشف نکردن پس وجود نداره در من. خاک گوید هیچ هیچ، میگه دنیا روی حسابی هست که تو بگی هیچ هیچ یا بگی دزدیدم کاری نداره، میگه باید توانایی بیاد بیرون،
شهنه او را در کشد در پیچ پیچ، بازی زندگی می کشد تو پیچ پیچ. دست تو نیست، تو نمیتونی این موضوع رو عرضم به خدمت شما بگی که من هیچ توانایی ندارم، بگو ندارم، میکشوننت. هستی و طبیعت سیستم باهوشه، یک سیستم لاشعور نیست که هیچی رو نفهمه. وجود با تو ارتباطی داره، هستی با تو ارتباطی داره، ولو این که تو اینو نمیفهمی، به خاطر این صدای ذهنت، به خاطر این فریادهای فکرت متوجهش نمیشی. زمین میگه من هیچی درم نیست، همون اونجوری که ما میگیم هیچی درمون نیست، زندگی ما رو میچشونه. یه مثالی رو من شاید یکی دو بار زدم تو این صحبت ها، شاید مثال روشنگری باشه. ببینید، شما اگه برگردید به مثلا 5000 سال پیش که فرض کنید مثلا ریاضی رو نمیشناختن، حالا فرض کنید 5000 ساله، چون من تاریخ دقیقش رو نمیدونم، اون موقع شما اگه به کی میگفتید آقا یه علمی مثلا وجود داره به نام ریاضی، میگه آقا ول کن ریاضی چیه، تو چجوری میتونی شمشیر بزنی، چجوری میتونی بزنی، اصلا ریاضی وجود نداره، اصلا گیری من وجود داره به چه دردی میخوره، اصلا نمیتونست اینها رو بفهمه. این توانایی که تو داری برای درک ریاضی اصلا براش قابل درک نبود. ولی خود زندگی و تاریخ بشر و پیچ پیچ هایی که این شهنه به ما داد، ما رو مجبور کرد به این که توانایی های متفاوتی رو که داریم رو کنیم، یعنی بهشون توسل بجوییم که بتونیم از اینها استفاده کنیم برای پیشبرد زندگی بیرونمون، پیشبرد زندگی مادی که در خارج از جسممون داریم، و یا کمکایی که به جسممون بکنه. میگه همین داستان، این توانایی تو این خاک هست، تا شهنه نزنتش متوجه نمیشه که این توانایی ها رو بریزه بیرون. روزگار باید درست بده، باید شلاقشو بکشه تا تو توانایی هات بیاد بیرون. شهنه گاهش لطف گوید چون شکر، گه بر آویزد کند هرچه بتر. این شهنه، این داروغه، این ما هستی، طبیعت، چیزی که باهوشه، چیزی که با ما در ارتباطه، یه وقتایی با ما لطف میکنه، چیزهایی رو میده بهمون که دلمون میخواد. یه موقعی هم چیزهای خیلی بدترین شکنجه ها رو میکنه، آویزونمون میکنه. اگه شما حالا آشنایی داشته باشید با کسایی که شکنجه شدن و شکنجه گرایی که نارو شکنجه میکردن، همیشه میان مثلا به اینا یه سری وعده وعید میدن، قرمه صدقه شون میرن، به پول میدیم، و اعتراف کن وقتی نمیکنه بعد شروع میکنن به شکنجه کردن. همین موضوع رو طبیعت داره با ما میکنه. برای چی این کارا رو میکنه؟ تا میان قهر و لطف آن خفیه ها ظاهر آید ز آتش خوف و رجا. تا میون این قهر و لطف ها، اون توانایی هایی که درت وجود داره، در توی انسان وجود داره، بیاد بیرون از خوف و رجا، ترس و امید. انقدر این بازی ها با تو میشه تا این توانایی هایی که در تو خفی هست اینها بیاد بیرون. آن بهاران لطف شهنه کبریاست، میگه اون بهار لطف اون شهنه است که داره انجام میده. وان خزان تهدید و تخویف خداست. خزان رو تشبیه کرده به حالت شکنجه و بهار رو تشبیه کرده به لطف. وان زمستان چارمیخ معنوی، تا تو ای دزد خفی ظاهر شوی. زمستون، اینا چیزی که در زمان مولانا بوده، به خصوص مثلا حالا دزدها اینا رو وقتی که شکنجه میکردن به چهارمیخ میکشیدن. زمستان رو تشبیه کرده به چهارمیخ، میگه این چهارمیخ معنوی یه وقتایی دیدید راه به هیچ جا نمیبرید، همه درها بسته میشه، چهارمیخ معنویه. میگه وقتی که این چهارمیخ ها میاد، به خاطر اینه که تا اون توانایی ها در تو ظاهر بشه. زندگی ما همش لطف نیست، زندگی ما همش زیبایی نیست، زندگی ما همش سختی و مصیبت نیست، زندگی ما آمیخته ای از حق و باطله، و این آمیختگی حق و باطل به این دلیله که توانایی هایی هم که در خود ما به طور خفی و به طور پنهان وجود دارن، اینا یکی یکی ظاهر شن.